طرز تهیه شیرینی میکادو. مواد لازم. سلام به همه دوستان خوبم. بریم با هم یه شیرینی میکادو خوشمزه درست کنیم. برای این شیرینی ابتدا روی هر رد 2 پیمانه آرد میریزیم و آردمون رو حتما الک میکنیم. 10 دقیقه آردمون رو تفت میدیم تا از خامی در بیاد. بعد از 10 دقیقه 1 پیمانه آرد نخودجون هم اضافه میکنیم و مجددا به مدت 10 دقیقه با حرارت متوسط تفت میدیم. پودر قند الک شده 2 پیمانه. حالا همه موادمون رو با هم مخلوط میکنیم و کمی تفتش میدیم. به اندازه 2 قاشق غذاخوری پودر کاکائو و وانیل 1/4 قاشق چایخوری اضافه میکنیم و مجدد همه موادمون رو با هم مخلوط میکنیم. بعد از اینکه 1 دست شد 100 گرم کره به دمای محیط رسیدمون هم اضافه میکنیم. حالا کرمون رو با موادمون مخلوط میکنیم تا قشنگ کرمون ذوب بشه و به خورد موادمون بره و کاملا 1 دست بشن. زمانی که کرمون باز شد و مخلوطمون آماده شد 1 پیمانه روغن مایه رو اضافه میکنیم و مجددا همه موادمون رو با هم مخلوط میکنیم تا کاملا 1 دست بشن. بعد از 1 دقیقه هم زدن حرارتمون رو خاموش میکنیم. من اینجا از ورقه های نون میکادو استفاده کردم که هر بسته‌اش 8 عدد داره، ولی برای این اندازه از مایه که ما درست کردیم دقیقاً 6 تا ورق استفاده میشه. مایه آماده شدمون رو روی سطح نون میریزیم و دقت کنید که حتما تا زمانی که مایه داغه این کار رو سریعا انجام بدین تا سرد نشه و بافت بهتری داشته باشه و به راحتی روی نون بشین و نونها به هم بچسبن. این مرحله رو تا 6 تا نان ادامه میدیم و در آخر به مدت 2 ساعت داخل یخچال میذارم و روش یک جسم سنگین میذارم. بعد از گذشت 2 ساعت که از یخچال درش آوردیم و کاملا سفت شده بود اونها رو برش میزنیم. من برای اینکه دقیق تر و تمیزتر بشه از یک خطکش فلزی استفاده کردم که برش‌های بهتری بخوره. ادامه میدیم تا همه نونمون رو برش بزنیم. بعد از اینکه برش‌های عمودیمون رو زدیم حالا وقت برش‌های افقیه که اونها رو به قطعات کوچکتری تبدیل کنیم، دقیقاً به اندازه 1 ویفر بازاری خوشمزه. ویفر بازاری خوشگل و خوشمزه ما آماده است نوش جان. 1 ویفر میکادو خوشمزه آسون. یعنی من هرچی از خوشمزگی این ویفر بگم کم گفتم. درست کردن این ویفر فقط 20 دقیقه زمان لازم دارین که پیشنهاد میکنم حتما این ویفر رو 1 بار امتحان کنید. اگر هنوز عضو کانال نشدین حتما مشترک بشین. خوشحال میشم شما رو ببینم. عضویت این کانال کاملا رایگانه و نیاز به هیچ پرداختی نیست و میتونید داخل کانال فیلم های بیشتری رو ببینید. از اینکه همراه من بودین و این ویدیو رو تماشا کردین خیلی ممنونم. امیدوارم که لذت برده باشید. لطفاً زنگوله رو روشن کنید که زودتر از بقیه بتونید فیلم بعدی رو ببینید. دوستتون دارم.